салом тамошобинони сомонаи мо. Ман мехоҳам имшон ба шумо як сомонаи дигарро пешниҳод намоям. шумо метавонед аз ин сомона ҳамарӯза клипҳои ҷолиб, сурудҳои тӯёна, саначаҳои ҳаҷвӣ ва киноҳои кӯтоҳмуддатро тамошо кунед. ин сомона ном гирифтааст Тарона Медиа. акнун шумо метавонед дар сомонаи YouTube, Instagram ва Facebook ин сомонаро бо номи Тарона Медиа пайгирӣ намоед. ба сомонаи Тарона Медиа обуна шуда ҳама рӯза аз видеоҳои нав бохабар шавед. شوکت عاشق شدم شوکت. انا باز یک دیوانه ره گم زده. شوکت من با توردیگل عاشق شدم جورا جان. رو اکا با بیابان رو مثل مجنون در بیابان عذاب کش اما به نزدم نبیا به این هم یک گله دردی سر دارم. شوکت تو با من عاشق شو گفتی من گپت رو گوش کردم و عاشق شدم. من عاشق شو گفتم عاشق شد گپ رو گوش کرده است. کاش که به این جوان با عقل شو میگفتم. شوکت از دستانم بدار و برای توردیگل به خواستگاری رویم. اگر پدری توردیگل دخترش رو به تو دهد شرمنده دو دنیا میشود. اگر تو خواستگاری کنی حتی گرده‌اش رو کنده میدید. تو حتی به حاجت خانه آنها نزدیک نشو بهترش فراموش کن. چی خیلی فراموش کنم شوکت؟ چی خیلی فراموش کنم؟ سخت عاشق شدم. در خانه آنها سرت درد دود و رو در ماند. باز چی خیلی فکر کرده به عقل نباشی به اون خانه میروی؟ نه برعکس شوکت با آتش عشق دنیایم روشن شد. التماس دستم رو بگیر. نمیدونم بچه خودکشی تمام شد اکنون اینش سر شد. دست اسماعیل رو بگیر از خودکشی گرداندی به حیات پیوند کن. این خیلی کنیم چی؟ من اون رو از خودکشی رها کردم تو باشه این بادرینگ رو به حیات پیوند کن. ها شوکت قربانت شوم شوکت از آتش عشق میسوزم التماس یاریم ده التماس. فهمیدم فهما آتش عشق فرا گرفته است. فهما ایست دارویش را دارم به پا راستی است کنی خیز. مرد است شوکت شیری من. آتش عشقت خاموش شد؟ خب من به فوتبال میروم کمتر به خود قوه جمع کنم. برای کار کماندتا موافقه است دوستو؟ اینها را میمانم. و چیده میمونی؟ بالای سر سودیه را زده میکفونی. دست را جریمه میکنم. توبه کردم. یکم که زنگ زد میگم فوتبال رفته گه. نه به مردن رفت بگو. اگر ایسین زنگ زند یک بارم مرد بگو. بگو ریز کسپر بگو ریز. شوکت این چه کوری کرده گرد بود؟ ببینه چی ها گرفتم. این پرده توردار است. کوبینم خیلی زیبا. این خیر کوبینم بسیار زیبا بوده است. سفید و زرد نگرفتی؟ هم رنگی تخم. گزم مادامی که پردهش رو آتش زدی پرده میخری سرش رو کفاندی یک سر هم نخریدی. فهمو مین بعد مرا از دهان تو خلاصی نیست. معلوم شد اگر خواهی به پریش برمیگردم. نمیتوانی اسین تو به وجدان نیستی که تخم فروش رو ترک کرده به پریش روی. انا این قده های قهوه است. اوه کنی بینم. بسیار نفیس. چیزهای آشخانه به تو بسنده نیست اسین. با فکرم این خیل کن خانه تخم فروش رو آتش زده چیزو چهارت رو بخشه کرده با آنجا ببر.
تو هم میخندی ها؟ خنده آور. در حقیقت با مزه است. او بسیار با مزه. آخر با دستان خودم گرفتم. با دستان تو گپ نیست. چی کار میکنی؟ دکان در این طرف است، تو این طرف رو میکشوی. بالا رو هم یاد نگرفتی. روگر برزکو. یگان کس رو میکوبید؟ من رئیس این محله هستم. رئیس بابا، برای تخم خری آمدیم. خطا کردیم. مزاج نعمت خدا است. سمالیات باش. ای برادر، قرض پرز نمیدید، آگاه باش. با ما هم قرض پرز در کار نیست. آگاه باش. دستم خوریده سه میزنمش. این قاقله را زنی ثواب میگیری. آرام شوید. نیکو او جگر تا دارم سکراودگاه دست موقعش بریان کنه بخورمه. چی کار میکنید؟ عقل دارید؟ یک طرف ایستید. من به درون میدرویم. شما اطراف رو نظارت کنید. برزگاب ها. چی خدمت؟ سلام علیکم. و علیکم بسلام. 5 دانه تخم ده. گاب نیست. تخمای طبیعی میتم تا. دورا. شوکت نیست؟ نیست. در کجا است؟ با مردن رفت. با کجا رفت؟ برای مردن. برای مردن رفت؟ خدایا توبه. چند پول است؟ 5 لیره. 5؟ واه قیمت بود است. نمیگیرم. تخمای طبیعی یکا. در کار نیست. اگر شوکت بیاید بگو که شفیق آمد. نمره تلفن تا بته ساق سلامت به خودش پیشت میروم. آفرین. بینی دراز. ماه بگیر. گوش کن. پیش از آمدن زنگ زند. اگر خواهد با سلاح بیاید. گاب نیست. گپ هست. من از اینجا چی خیل گذرم؟ جایره. آخر نو من با شما فهموندم. من باید گذرم. یک طرف ایستید. خدایا توبه. الو. سلام، من ایسین هستم. از احوال شوکت خواطر شدم. چی حال دارد؟ خوب است؟ شوکت استادم مرد. چی؟ تو چی میگویی؟ شوکت استادم مرد. چی شد اسین؟ چی شد؟ شوکت مرده است. چی؟ چی ها میگوی اسین؟ ایستو اسین دور اسین جون. الو. رئیس، یک تخم 1 لیره. این بسیار قیمت است. این مسئله رو حل کن. آبتم خیر. ای رای سفید. اینا چی کار میکرده باشند؟ میبینیم. اسین خدایا. اسین با خود بیا. اسین با خود بیا. اسین جان برخیز. جانم بیاری تجلی زنگ بزنیم. زودتر باش. حاضر. اسین جانم با خود بیا. اسین جان چشمانت رو کشو. اسین زود باش جانم، چشمانت رو کشو. اسین با خود اومد. اسین جانم خوب هستی؟ عزیزم گوش کن، حالا آرام شو، با خود بیا. فهمیدی؟ با من چی شد؟ یک خبر ناخوش رو شنیدی و از هوش رفتی. پدرم؟ با پدرم یگان چی شد؟ پدرت بسیار خوب است. پدرت خوب است. تشویش نکش. این خیل باشه چی شد؟ هیچ گپ نیست. بگویید آخر چی شد؟ تخم فروش مرده است. گیزیب مرده است. احتمال. چی خیلی احتمال؟ سنمان جوان مرده است یا نمرده است؟ آخر چی خیل؟ من او را امروز دیده بودم، صحت بود، او زنده و سالم بود. چی خیل مرده است؟ ما هم نمیدونیم. کمی پیش فهمیده از هوش رفتی. با سببی من مرد. سببی مرگ جوانه شدم. من سبب شدم. سفسطه نگوی اسین. خودت را گناهکار نکن، شاید با عجل خودش مرده است. سنم چی خیل با عجلش بمیرد. آخر جوانی یوش بود. من چی کار کردم؟ آخر به من امانت بود. من را چی خیل تنها گذاشتم. تلپاک زود اینجا بیا. سلامت باشین. تشکر.
با آقای رجب سلام گویید. خب چی شده بچه؟ بیا نقل کن. کراچه گوش کنی. اسین زنگ زد استادم شوقت پرسید. من گفتم که امور ایگه پشینی دلش زد. شوخی میکنی؟ گوش کن میجا، خدا من رو زند که تو رو زیر پا میکنم. راست میگویی؟ با خدا که راست میگم. خیر باور کرد؟ کنشنه باور کرد. آه به عقل، کاش که سرش خون راه شده مرد میگفتی. قسم میخورم دل دختر از کار میمان. آهسته آهسته. من باوری دارم که دلش اوجه ای کار ما. آفرین سلامی. انیق یک باری دیگر زنگ میزند. سرش خونراو شد بگو. سرش خونراو بهتر است. راست میگی اکا. تلفن رو به من ده. حاجی موسیقی رو ثبت کنیم. گوش کرده از دلتنگی بیمیرد. موسیقی ماتم یک و یک بار سکته دل میشود. گوش کن چی رو ثبت میکنی؟ وای عزیز من چرا مرا ترک کردی؟ جایکت جنت شود، جایکت جنت شود. وای عزیز من. دادم مرغ پروری رحمتی. صدردین یا بالی جان؟ قدم قربان. قدم قربان؟ این چی کار بوده؟ اکنون تماشا کنید که چی بشود. من از کجا به استانبول آمدم؟ کاش که در پاریس می ایستادم. آمده قاتل شدم. اسین خودت رو عیب دار نکن. بار دیگر زنگ زنیم چه خیلی مرده است میفهمیم. تمام؟ سنم راست میگوید. شاید یگان صدمه دیگر شده باشد. ممکن برای همین مرده باشد. آن مرد عصبی و بدقهر است. شاید یگان کس کشته باشد. بله من زنگ میزنم. نه من خودم زنگ میزنم. باید من صحبت کنم. خوب اینجا بشین. اما اول پرس از چی مرده است پرس. میبینی که تو گناهگار نیستی. چی فرق دارد گزم؟ او به من امانت بود. از کجا به تو امانت بود؟ آخر ناشناس شدی. شما نمیدونید پدرم او را به من امانت کرد. از همین روز بود به امانتی پدرم یک روز هم صاحبی کردن نتوانستم. بیچاره مرد و رفت. تمام. انا بینید موسیقی سکته دل کننده تیار است. مرحمت. گاب نیست تلپک. باید من صحبت کنم. اسین زنگ بزن اکا. بمان کمی صدا دهد. موسیقی از پایان به بدنش پهن شود. میفهمید؟ از غم بمیرد. چی شد؟ جواب نمیدهد. چی شد؟ گوش کنید. وای عزیز من. توبه. این چیست؟ مرغ پروری رحمتی. انا همین خیل برادر. جواب دهید آخر. نیکو اگر در اینجا کسی گپ میزده باشد اون هم تو هستی. تو هم رئیس هم گبدون همش تو. حقیقت رو میگویم. بله نیکو باید تو گپ زنی. نه نگو. نه مرا همراه نکن. رئیس کلان آخر خودش گفته است که سرش خون راه شده است. گپ زنید بگیر نیکو بگیر زود. تلخی و دل و جگرش رو کفای. لبایم. الو من اسین. با کی صحبت میکنم؟ خانم اسین من نیکو برادرمان شوکت به حق پیوست. خودت رو به دست گیر. برای حق ره سپار شد. دل همه امان گنده نشود. به همه نزدیکانش صبر جمیل خواهانم. برادرمان شوکت عصبی باشد هم باطناً فرشته بود. خداوند بنده های دوست داشته‌اش را بر وقت به نزدش میگیرد. اکنون ما در حسرتش میمانیم. او را یاد کرده به خدا نزدیکش میکنیم. غمگین نشوید غمگین. شوکت دلی صاف داشت و دل کسی را نشکسته تا زد. البته او دل رو شیشه رو میشکسته. چی خیل شد؟ چی خیل مرد؟ با فراغت. چی خیل با فراغت؟ یکون چیزی دیگر بگو وی دانوی کن. در جایگاهش در خوابش با خواب به عالم الهی رفت. میلتیموس به من بگوید از خون روی سرش مرد. ما نمیخواهیم این خیل بگوییم. جان پریده میرود تن در این دنیا میماند. شوکت کشتی از عصبهای فانیش خلاص شد. با شعوری تازه به اصلش برگشت.
التماس به من بگویید از خونروی مینه سر مرد. حیات فانی شوکت به آخر رسید و منبع روح است. سبب مرگ روح‌ها نمی شود. در آخرت حکم هستی است. شوکت دل خونشار دارد. خونشاری معنی سر هیچ است. ما شوکت را دل خونشار می‌دانیم و همین خیل به یاد می‌آوریم. ما از این روز فراموش کردیم که از خونروی معنی سر مرده است. شما هم فراموش کنید. من چی خیر از خونروی معنی سر مردنش را فراموش کنم؟ خدایا من این را چی خیر کردم؟ امانتی پدرم بود. یک روز هم به امانتی پدرم صاحب نشدم. احسین جان تمام خودت رو به دست گیر. احسین آروم شو. این دختر ساده است. چیزی که گویی باور میکنه. صحبت خوب کردی نیکو، بهتری. گپ نمیزنم گفته کتاب نوشتی. کاشکی این را ثبت میکردیم. خدا مرا زند گفته هایش رو تصدیق میکنم. تو چخیل انسانی افلاس بوده یا. حالا جنازه کنه مرا آنگاه ببینید. من چی کار کردم؟ قاتل جوانه شدم. اکنون چی کار میکنیم؟ هیچ کار. اول آروم شدنش رو انتظار میشویم. ای من داروی آروم کننده دارم. ایست. من پای افزار آتش میزنم. پاره میکنم. احسین جون جانم اینها رو بخور. این چی است؟ آروم کننده است. ملش. من اکنون چی کار میکنم؟ بیا. تخم فروش گفته مسخره کردم. حالا وجدانم در عذاب است. دلی من هم به او میسوزد. خیلی غمگینم. کمی دیوانه رنگ بود اما چنین انسانم در حیات لازم است. من به استانبول آمدن نمایشگاهی صنعت باز کردنی بودم. اکنون باشد در محبس کارگاهی رسمی باز میکنم. به محکوم ها یاد میدهم شاید جزایم سبکتر میشود. در میمان خونه جای بند کرده ات رو ببینم. خوب شده است. احسین چی شد؟ تخم فروش مرده است. مرده است؟ چی خیر؟ از خونروی مینه سر. خونروی مینه سر. اوه این بازی خیر شده است. ای نیکو تلپک نیکو بیاید اینجا بیاید. هی رئیس بابا اینجا بیا. چی شد نابکار؟ بسیار نلخید اینجا بیاید. با کمانده دوستاشای شوکت سه گل زدن. برای شوکت باید ما معرکه پیشوازگیری جوان مردانه کنیم. بله مادامی که به بازی داخل شدیم البته میکنیم. ما دوستی روزی بدش هستیم. رفتیم. گپ نیست به تو. اکنون من چی کار میکنم؟ چی خود به پدرم میگویم؟ من سکته دل دچار میشود. ایستید یک دقیقه ایستید. با سرم فکری اومد. وقتی همون جنگ همون چی با سرش با پایافزال چوبی زده؟ خیر چی شده است؟ من تنها فکرم رو میگویم. باید از ادوکات بپرسیم. اگر ضربه پایافزال چوبی نمیشد معنی سرش خونرو نمیشد. من به محله میروم. برای چی در اونجا چیکار میکنی؟ به مردم تعزیه بیان میکنم. اون شخص به من امانت بود. احسین تو دیوان هستی؟ او رو تو زدی. دیروز ما در اون محله جنگ کردیم. تو رو میزنند. یگان کس تو رو کشتنی شود چی میشود؟ بله احسین حاضر نرویم بهتر است. اول اطراف آروم شود دردشان رو در بین خود پس کنم بعد فهمو؟ من به شخصانی که او را دوست میدارن یک جان قرض دارم. میفهمید؟ خب من هم با شما میروم. همه یک جویا میرویم. بله یک جویا میرویم. احسین زنگ زن. اوه باهایش پنج ستاره دار. واو نیکو با من هم یک چند دانه ده. در خونه شوکت می آویزم. بده. تشکر. میجا اینها رو با شیشه چسبان. این رئیس بابا مرا استادو میکشه. چسبان گفتم عقلت زیاد میشود. این رئیس حیات من میسوزونیده. راو از چوب بودن خوبتر است. در دوزخ نسوزو در اینجا بسوز.
اسین؟ الو سلام ما میخواهیم که برای تعزیه بیان کردن همراهی رفیق خودم بیاییم خواستیم که خبر داده رویم بیاین نوری دیده تاج بر سر بیاین تشکر از شما یک چیز را خواهش میکنم لطفا به پدرم خبر ندهید من میخواهم خودم بگویم گپ نیست خانم چی خیلی که شما خواهی لیکن منم از شما یک خواهش دارم استادم شوکت یک وصیت کرده بود که گل نفرستید با جایش نهال شنونید البته چقدر نهال در کار باشد میشنانم وعده میدهم خوب خانم زیبا وا میخوریم ای خدا مردم مرا گوش کنید اسین آمده است برای همدردی بیان کردن اسین آمده است برای خاطره شوکت استادم جنگل میساخت در حقیقت وقتی جنازه هم شد نشنیدم نگوید رئیس گپ میزند ماهی به 60 افتاد دکانها رو محکم کنید جنازه داریم اسین آروم شو اوه سلیمان آروم شو نیکو چیکار کردی؟ همه حلوا رو درونی دکشه خالی کردی تگش میسوزد تگش برکشیده ایلوه کن رئیس بابا انسان میخورد انسان یک انسان میخورد یعنی تنها تو میخوری سلامی خدا خواهد هممون میخوریم شاید نرسد شکر ده سلافان رو ده نیکو تو چیکار میکنی؟ چگونه حلوا تیار میکنی تو؟ یا این حلوای ارتودکس است؟ من باری اول میبینم تو چیکار میکنی؟ با دستت هر چی که افتاد پرپوفتن میگیری؟ حلوای جنازه خوراک هر دو طرف است من آشپز ماهر هستم وقتی خوراک مقدس را میپزم بسیار کم دستند اینجا قهوه خانه نیست مرده خانه است قهوه خانه نیست مرده خانه است محل شیخل باشد من جای نماز رو بیارم نماز جنازه رو بخون دیوانه خدا گذر این چی گپ است؟ ای میجا حمام برای تو حاجت خانه است در این دکان یک حاجت خانه سازید برای بیچار عذاب نده سلام علیکم و علیکم السلام حمام کشاده است؟ نه پوشیدم لیکن برای تو باز میکنم من خوب مست میکنم تنجی است همدردی مرا قبول کنید خدا راضی باشد دوستان زنده باشند همه چیز از معیار گذرد ضرر دارد سخت طرفدار فوتبال بودن خوب نیست جگرم پروندند کشتند چی شد؟ نه قربانی صدمه شد در جنگ میدان به سرش پای افضال تختگی فرامده است خدایا توبه میشناختی ما برای پروندنی آمده میدانی این تقدیر الهی بوده است در نصیب ما نبوده است چیکار کنیم خیر خودتون رو احتیاط کنید خیر بینی دراست تا بازدید ایره همیت نتی روی خفای کارو چاو رگرد مرد است نوبکار مرد است سوار شوید رفتیم نصیب نبوده است برای پروندن اومده بودیم ولی او مرده است ایست این پول رو گیر چی گپ است؟ تو خب کن زردکی بیاخ شفقت چه گپ شده بچه؟ شوکت استاد مرد پای بهار مرد بیچاره خدا رحمتشی چه خیل مرد عشقم تو رو از من گرفتم که ناممکنه یا پای بهار خیزه من شوخی کردم تام گودک بریم در باور میکرده ایده شوخی؟ تو با کی شوخی میکنی؟
تو با که شوخی میکنی؟ این چی خیر شوخی است؟ قریب که دیلم کپد و مورم میمون. ما اسین ترسوندنیم. همه در خونه اسین انتظار های. چی؟ بالاتر با چشم نماید. چی کار میکنی؟ میدان میچسبونی؟ آی سینه صبر کن اکا. کنی کفت رو کشو ببینم. تو چی کار میکنی؟ نکنی کار روی. روتون گوشم. آرخیمید با همه جا ریز مثل باغای اسپارتم با این صدبرگ شود. خالی کنم مرام. ای خدایا این چگونه حلوا است که میخورد؟ حلوای نیکا با اسلوب خودش پخته شده است اپای ملیکا. انسان میخورد. کفتون رو کشوید. زنید با شما گپ ندارم. در کوچه دیده فکر کردم که حقیقت است. انا همین خیل می شود. من بیهوده رئیس محله نشدم. کار رو پوره اجرا بکنم. گپ دست نیکا. همش زور تشکیل کردی. اگر شوکت بیند دیوانه می شود. شما این رو نغزکک می دانید؟ البته وای طرفش انیق است. لیکن اسین چی کار میکرده باشد؟ حیرانم. اسین چی دخل دارد؟ میجا گفت که با اسین میمون بازی میکنیم. نیکا این درست است؟ با خدا من عیبی ندارم. رفیقان التماس کردن من کاری از دستم آماده رو کردم. شب نشینی خوش آمدیم میکنیم. برای چی شما بر وقت ناراحت شدید؟ جمعه اقلا تو این خیل نکن. بچه ها آخر همتان انسان های کلان هستید. این شوخی است. نمی شود. اپا می شود. انیق نمی شود. نمی شود. مادر گردنبندی او رو بینید؟ ای گلپری خبرداری شوکت مرده است. چی؟ بله. آخر او جوان بود برای چی مرده است؟ خدایا توبه آن جوان صحت و سلامت بود چخیل مرده است؟ نمیدانم سوداگرها دکانهایشان رو پوشیده رفتند. باید ما هم رویم عیب می شود. ما با کجا می رویم؟ خانهاش رو نمیدونیم محله رو نمیدونیم. تو در جایت بشین بعد می رویم. پدر با اسماعیل هم یکون چی شده باشد؟ اسماعیل را از کجا دانم؟ من رفته پرسیده می آیم. چرا می پرسی؟ کی را می پرسی؟ از اسماعیل خودش را خودش خوبتر می داند. یگان چیز رو نمیداند. او بکل است. من در اینجا شوکت مرده است میگویم. شما تا حال آیده اسماعیل گم میزنید. عیب است. عیب است؟ عیب است بسقیر. اصلا به تو عیب است. سال گذشته تقایی از نام وفات کرد. به جنازه اش نرفتی. حالا باشد به جنازه شفقت میدوی. ای گلپری گوش کن. آخر من تقایت یزنت را یک بار هم ندیدم. آنها حتی به تویمان نامدن. من از اینجا تو برلین چخیل میروم. حتی زگرن نداشتم. شوکت امروز در همین جا بود. من سلسله فیلم تماشا میکنم به یگان جا نمیروم. به این هم حالا آنجا سیرودم است. باز ما رفته بار نشویم. پگاه میرویم. انمی خلگو چرا یزنه و تقایت را بهانه میکنی؟ در یادم گرفتم امروز بر رویت کشیدم. چیخ نکن. سلسله فیلم تماشا میکنم گپ نزن. بس است از بحث مناظره شما دلتنگ شدم. در اینجا دختری رو افتاده است کمی فهمید. من به حجره میروم. مادر آشتی شوم به من خبر دهید. خدایا توبه. جگر جان این شما انیق پیشت اومدنی بدم. نه که ما در محلمون این شما تشکیلی داریم. برای هم خواهم پیشت اومدن نمیتونم. ما در تشکیلی هم باشم کو هوش خیالم فقط در تای جون. خیلی جان ما باید تلفن ما خاموش کنم. دیرتر با زنگت میزنم. خب درد بزرگ است. چقدر دوست داشته است. اینجا رو این خیلی دیده دلم تنگ شد. بهترش در اینجا بسیار نیستیم. اگر ما رو ببینند خام و خام میخورند. خوش آمدید خانم اسین.
ҳамдардиамро қабул кунед. ман бисёр ғамгин ҳастам. ما هم غمگینه. امروز بشکتاش بازی فوتبال داشت. 3-0 بای داد. ایسو استادم جان داد. بالای سوخته نمکام. бовариам намеояд. ман мардҳоро дар ҳақиқат намефаҳмам. тухмфурӯш дар ҷавонияш мурдаасту ту боши оиди бозӣ гап мезанӣ. من استادم دائما برای بشکتاش دعا میکردم که فقط ببرانه. آخه استادم همین کمانده سخت بلنشک بود. ما گفتیم اقلا 3-3 میشید. یکی استادم زنده میشید آخه. لیکن این خیلی نشید. 3-0 بای داد. ما تمام شدیم. بیچاره شدیم. استادم مرد رفت. ایست خدا به نزدیکانش صبر بیهد. او چی خیلی مرد؟ اگر این کمانده شرمنده را حساب نکنیم به راحت مرد. ту чиро дар назар дорӣ нафаҳмидам. روش پری نور بود. نه که مرد. ҳозир хушрӯтар мефаҳмонам. аз хунравии майнаи сар мурдааст. кӯмак кун. эсин азизам. ба худ биё. бардоред. бишин шин. оҳ асалиман. эва яиш рафтестай боя ки намбура. зуд ба духтар занг мезанед ва мегӯяд ки шӯхӣ кардед. духтар ба ин ҷо о наояд. як дунё оби садбаргро рехтем ин ҳама исроф шавад. исроф ҳаром аст. биёяд ман ба узури панҷ бародарро нишон медиҳам. ақалан танго мекунем апа. васиати шавкат аст мегӯем а? намешавад. мама ҳамаи маҳалларо мефурӯшӣ? моро мефурӯшӣ? миҷо паёмакрамон кардааст. меоянд. олӣ. дӯст медорам дӯстон. аз ишқ месӯзам. шавкат. вай кия? худо ҷонатро нагирад исмоил. ба ин беақл фаҳмондан дар кор. ба ваъдам вафо кардам шавкат. шавкат ин чи аст телпак? хапкун инҷо гузар. агар ба шавкат ягон чиз шавад қасам мехӯрам ки дунёро оташ мезанам. ба хона бензин холӣ карда ҳангоми будани шумо оташ мезанам. абла ҳозир ман ба ту мефаҳмонам. ба ин тараф гузар. зуд кане зуд бош. дивонаи худо. ای برادر خاک پایت توتیا. ای برادر خاک پایت توتیا. گر تو ما را دوست می‌داری بیا. گر تو ما را دوست می‌داری بیا. ای برادر خاک پایت توتیا. بعد مردن خوابیایی خانه یا. ای برادر خاک پایت توتیا. ای برادر خاک پایت توتیا. اگر تو ما را دوست می‌داری بیا. اسماعیل تو چی کار میکنی؟ این را به گلویت میزنم. دختر مرد تو چی کار میکنی؟ آوازت دگور دمد را گیر میگویم. مرد زاغ سیاه بری قرقر میکنی. ای میجا اکنون تو مردی بادرین. نیکا تو هم حالا میبینی بزریش. ما هنوز نمرده ایم. سلام علیکم. талхаамро кафонди. шавкат тинҷӣ аст? ин чӣ гап? тинҷӣ аст. бешикташ бой дод ку зуд маро куштанд. ба таври худашон шӯхӣ мекунанд. хуб, шаби хуш. саломат бош, саломат бош. шавкат дар дили ҳамаамон аст.
البته اگر شوکت را تقسیم کنند ما میشویم، اگر ما را جمع کنند شوکت میشویم. درونم میسوزد. درونی من هم میسوزد. این همان جوانی هوا بلند نیست؟ های نیکا، با اینها مرا رکلامه کردی ها؟ ای خداوند زمین و آسمان، آمین. حیات آخرت برادرمان شوکت آباد شود. آمین. با خواهرمان احسین در محبت صبر میخواهیم. آمین. آمین. الله اکبر. امانتم رفت. تقدیر همین است. بله همین خیر شد. کسی تقدیرش را نمیداند. کاری شده و مرده دیگر چاره ندارد. اجل یگان روز به در همه امان موش میزند. خدایا صاحبی نکردم. باید سالی پس پوش گفت گوش نکردم. من عوض نکردم. جانم، با گریه کردنی تو دلی من هم گریان می شود. من از شما یک حیات قرض دار هستم. همین خیل است، همین خیل. من از شما رفیقتان رو گرفتم. خودتان را به دست گرفت. شما آدمانی خوب هستید. نه. حالا بهتر میفهمم. شما به من غضب نکردید، پیش نکردید، جانم را عذاب ندادید. من اینها را به این نوبت گرفته آمده بودم. شما اگر مرا کشید هم غمگین نمیشوم. حلالت باد. حتی رفیقانم گفتند که ایسی نرم، در آنجا به تو چی میشود هیچ کس نمیداند. یک لحظه این گپ رو کی گفت؟ همین ها؟ بله همین ها. اما شما برعکس مرا تسلی داده. من حق شما را چی خیلی پرداخت میکنم؟ التماس بگویید چی کار کنم مرا میبخشید. خواهرم احسین، ما نقصانهای دوستانمان را مثل شب پنهان میکنیم، با مثل کرپا. تو را عیبدار نکردیم که ببخشیم. آخر عیبی من از من کردم. او را زدم، قفا راندم زدم. شفقت از همین مرد. این چی علاقه دارد؟ هیچ دارد. اگر امروز نمی آمدم بار دیگر به این محل قدم گذاشته نمی توانستم. من دختر این محل هستم. متاسفانه آمده رفیقتان را گرفتم. شما را از او جدا کردم. نه خواهرم، اینقدر هم خودت رو پاره نکن. ما هم رحمتی را آنقدر دوست نمی داشتیم. خوب شد که مرد، محله راحت کرد. از بس که مرد برای همین سخنهای خوب میگوییم. نیکو رئیس است، برای همین مجبور است که گپ زند. وگرنه از او بیزارم. این هم میبینی که در اطراف کسی نیست. از محله یگان کس او را دوست نمیدارد. امام مسجد را جیغ زدیم تا که دعا خواند، برعکس گفت که جانش به دوزخ رود. در قبر همه حشرات این را خوردن نیست کند. گفت خیریت که مرد، همه را بیزار کرده بود، خلاص شدیم. شرم کنه. شما چه خیلی انسان هستید. من شما را انسان دانسته دردم را به شما نقل کردم. شما چگونه انسان هستید؟ من به کسی باور نمی کنم، لیکن به او در یک روز باور کردم. احسین، مرا خوب گوش کن. در این محله حتی با پدرت باور نکن. بس است. از روی حرمت خب نکنیم. نخود از پس مرده چونین سخنها رو بگوید. خدا شما را لعنت کند. رفتیم احسین، میرویم. شینه قهوه ما را نوشید. اصلا این سگ ها باید روند. شوکت؟ هی دختر این شوخی بود. شوخی هی دختر شوخی. امانت به خود بیا. امانت خیش به خود بیا. امانت خیش به خود بیا. آخر این شوخی بود. امانت ایستید.
چی شد؟ ای این رو گم کنید همه جایم پری ریک شده ای ریک گفتن؟ چی خیلی ریک؟ ای دختر خدایا این رفت با خود بیا با من نگاه کن ای دختر امانت ای الیا با من نگاه کن شوکت بیهوده مجبور نکن رشته کنده شد این خیلی نکن حاضر من سر متاسفانه دخترتان جراحتی سخت گرفته از جناب جودت از دنیا رشتهاش پره کنده شده است با نگاه و بین نیاز دارد اگر آب ندهیم حتی آب نوشیدن به یادش نمی آید بعضی رفتارهایش انسانی نیست حسیات حیوانیش پرقوت است تا حال خوراکش را خودش خورده نمی تواند هنگام سیر شدن همشیره را می گزد متاسفانه دخترتان صحت شود هم نقصانهای خرد می ماند حیات وزنین شما را منتظر است آماده باشید جناب جودت Delikanlı şefkat yerimden Yazgısı mazlum Gönlü de